درود، ابوالفضل هستم و یکی از داستان کلیدم دوباره در خدمت شما هستیم به عنوان شغال زیرک در باب اهمیت مشورت با دیگران برای حل مشکلات. بریم واسه شروع ویدیو. شغال زیرک. روزی بود و روزگاری بود. یک شغال بود که در صحرای نزدیک روستایی زندگی میکرد و در میان حیوانات آنجا این طور معروف بود که این شغال با تجربه و دانا است. اگرچه شغال دشمن باغ‌های انگور و خروس و مرغ‌های خانگی است، اما حیوانات وحشی دیگر از شغال نمی‌ترسیدند و هر وقت کار مهمی پیش می آمد با او مشورت می‌کردند. یکی از کسانی هم که با شغال آشنا بود، زاغی بود که در کوه خانه کرده بود و در شکاف سنگی لانه ساخته بود و با شغال میانشان گرم بود. هر وقت شغال به آنجا می رسید قدری می نشست و از همه چیز و همه جا صحبت می کردن. یک روز که شغال در کوه گردش می کرد به آشیانه زاغ رسید و دید که زاغ دم در نشسته و خیلی غمگین است. بعد از سلام علیک شغال پرسید چطوری؟ می بینم اوقاتت تلخ است. مگر اتفاق تازه‌ای افتاده؟ ماتم گرفتی؟ زاغ جواب داد ای رفیق مهربان، چه بگویم؟ دلم خون است. مدتی است که یک بلایی گرفتار شدم که دارم از زندگی سیر می شوم. یک حیوان بدجنس و بی انصاف در این کوه پیدا شده که روزگار مرا سیاه کرده است. شغال پرسید کدام حیوان؟ اگر می دانی که زور من می رسد بگو تا پوست از تنش بکنم. زاغ گفت نه، زور تو به اون نمی رسد. دشمن من یک مار خطرناک است که تازگی ها در تپه پشت آن باغ خانه کرده و هر چند وقت یک بار می آید و یکی از بچه های مرا می خورد. زور تو هم به اون نمی رسد، چون که تو فقط با دندانهایت می توانی بجنگی و مار ممکن است لب تو را بگزد. شغال پرسید خب زور خودت هم که به مار نمی رسد، پس می خواهی چه کار کنی؟ زاغ گفت من می خواهم انتقام خودم را از مار بگیرم. بالاخره مرگ یک بار است، شیون هم یک بار. اگر من همیشه از ترس جان ساکت بنشینم هیچ وقت از شر و آزار و اذیت مار در امان نخواهم بود. شغال گفت تو که نمیتوانی با مار جنگ کنی و اگر مار دور گردنت بپیچد تو را خفه خواهد کرد. زاغ گفت من که اینقدر ساده لوح نیستم بروم به مار بگویم ای مار صبر کن و تکان نخور، من میخواهم تو را بکشم. بلکه فکر کردم یک روز که مار خوابیده ناگهان به سر او حمله کنم و با نوک خود دیده‌اش را درآورم و پرواز کنم تا دیگر نتواند خانه مرا پیدا کند و فرزندان و نور چشمان مرا آزار برساند. به عقیده تو این فکر خوبی نیست؟ شغال گفت اگر مار بیدار شود و تو را ببیند بعد از آن بیشتر با تو دشمن خواهد شد. پیران قدیم گفتند با دشمن طوری باید روبرو شد که خطر جان در میان نباشد. زاغ پرسید خب پس راه چاره‌اش چیست؟ شغال گفت راهش این است که کسی را به جنگ مار بفرستیم که زورش به مار برسد، همانطور که آدم‌ها برای مبارزه با گرگ سگ را همراه گله میفرستند و دو دشمن را به جان هم میاندازند تا خودشان در این میان سالم بمانند. زاغ از حیوانات چه کسی زورش به مار میرسد؟ فقط گربه است که چون پنجه‌های تیز دارد میتواند یک دستش را روی بینی بیموی خود بگذارد و با دست دیگرش مار را بکشد. اما حالا هیچ گربه‌ای با ما رفیق نیست تا از او کمک بگیریم. بسیار خوب، گربه نباشد، کسی دیگر باشد. تازه گربه هم که بود نمیشد که با خواهش و التماس او را به جنگ فرستاد. باید فکر اساسی کرد. خب پس به نظر تو کدام حیوان را باید به جنگ مار فرستاد؟ لازم نیست از حیوانات باشد. بهتر از همه آدم ها هستند که میتوانند مار را نابود کنند.
آدم‌ها که دلشان به حال بچه زاغ‌ها نسوخته است که بیایند و مار را بکشند. لازم نیست که آدم‌ها دلشان به حال بچه زاغ بسوزد، چون مار دشمن مشترک زاغ‌ها و آدم‌ها است. همین اندازه است که آدم‌ها جای خانه مار را بدانند، میآیند و او را نابود می‌کنند. آخر آدم‌ها از کجا می‌دانند که مار روی آن تپه پشت باغ است و بچه‌های مرا می‌خورد؟ شغال جواب داد: خیلی عجله می‌کنی و گوش نمی‌دهی. زیاد شلوغ نکن و گوش بده ببین چه می‌گویم. ما زورمان به مار نمی‌رسد. خب ما که زبان آدم‌ها را نمی‌دانیم. وقتی ما زبان آنها را نمی‌دانیم نباید دست روی دست بگذاریم. فقط باید درست فکر کرد و راه آن را پیدا کرد. و این عقلی که توی کله ما گذاشته‌اند برای همین گذاشته‌اند که آن را به کار بیاندازیم و علاج دردهایمان را پیدا کنیم. خب بهتر از همه کارها این است که پرواز کنی و بروی توی آبادی و هر جا که چیز سبک وزن و گران قیمتی از مال آدم ها دیدی آن را به نیش بگیری و طوری پرواز کنی که آن را ببینند. آن وقت آنها دنبال تو راه میافتند که آن را پس بگیرند و تو باید آن چیز را که بلند کردی بیاوری و روی تپه و هر جا که مار را دیدی بیاندازی روی مار. بقیه کارها خودش درست می شود. زاغ خوشحال شد و گفت آفرین، فکر خوبی کردی. بعد پرواز کرد و آمد توی آبادی. در خانه‌ای که جمعی از زنان نشسته بودند دید از همه چیز بهتر یک پیراهن زنانه است که هم سبک است و هم مردم آن را می‌بینند. زود پیراهن را که روی بند بود به نوک گرفت و پرید و چند دور بالای سر آنها پرواز کرد. زنها که هرگز ندیده بودند یک مرغ وحشی پیراهنی را ببرد هیاهو راه انداختند و مردها را خبر کردند. گروهی دنبال زاغ راه افتادند تا ببینند کجا خسته می شود و پیراهن را می اندازد. زاغ هم آمد تا روی تپه پشت باغ انگور و همین که به مار رسید پیراهن را روی مار انداخت. مار هم به گمان اینکه این پیراهن آدم است و قصد جان او را کرده دوید زیر دامن پیراهن که او را بگزد. و مردم هم رسیدند، اول مار را کشتند و بعد هم پیراهنش را برداشتند و رفتند. زاغ هم با خیال راحت آمد به خانه‌اش و از شغال تشکر کرد و گفت آفرین، بیخود نیست که تو را شغال زیرک نام گذاشتند. با تشکر که تا آخر این ویدیو با من همراه بودید. برای حمایت از من چند تا کار انجام بده، لایک کن، سابسکرایب کن، زنگوله و بغلم بزن که تو اولین نفر باشی که از ویدیو جدید با خبر میشی. این چنل رو به دوستات حتما معرفی کن و تا درودی دیگر، بدرود.